کار بسیار دوام کرد. بیا با یگون خلاصه بیایم بانو جان. بانو جان؟ بانو جان خطه بکشی که بانو جانی. این خیل کارها رو نباید منتظر گذاریم بانو جان. تو باز چی به آدابی داری ها؟ من میگویم که خانم بانو میدونید که عشق یک حسیات عجیبی است. آدمی عاشق همه کار رو میتواند کند، حتی میتواند کنعان دیوانه رو بکشد. نفهمیدم. نفهمیدگید خوبه. میدونی خانم بانو جان، من یک دلی دارم که عجیب با آسانی عاشق نمیشود. دلی نیست که با آسانی عاشق شود، اما اگر عاشق شود از خود میرود. یعنی این خیلی گویم زمین در اطراف خودش تاب میخورد کو. ولی اگر من با یگون دختر عاشق شوم، راستی گپ در گرد خودم تاب نمیخورم، در گرد انم دختر تاب میخورم. یعنی به همین معنی ده اگر ساده کرده گوییم بانو جان من تو را شوکت شاگرد چی اینجا حیران نشسته ای؟ برای ما دوتا قهوه بیار کس کنی؟ آهسته گوسفند خانم جناب کنعان. کنعان حیوان حیات سخت خطی کرد. اگر مترنکشون نام میگردونمی طلبه ها غم نمیدیم؟ نه خدا را شکر، مشکلی این نیست. تو رو من میکشم، انیق تو رو میکشم، دیگر در بین ما در آمده نمیتوانم. لبای کل است. شوکت با تو احتیاج دارم. با کجا را بیام؟ میلش میام برادر. ای لعنتی کنعان، بانو تو رو میجوشد. اگر او را بگیری شوکت تو را میکشد. شاعر شدیم شاعر. چی کار میکنی؟ ای بچه کوری چی تو؟ اگر حاضر جزیر کردی امرا درست که بگی سالش کن خدا بزنه تر من یک ساعت شدم که بانو را دوست میدارم نوشتم. حاضر درست میکنم بخی. بانو حرفی به کلام نیست؟ به کلام میبینی خدا بزنه تر بس آوادت حیوان میمونی رنگ من مکتب عالی بخونی خدمت کنی دیپلم گیری. ای وای کنعان دیوانه فهمید است که من بانو را دوست میدارم. گوش مرا میکند. کندنی باشد کند. هیچ گپ نیست بچه ها. یه پشر زدم. کنعان دیوانه من تو را در نزد بانو نکشم، نامم را میگردونم، نامم شوکت نباشد. مغز سرت را در نزد بانو پاش میدیم. در کجاست وای لعنتی؟ تو را میکشم و خونه که از سرت میبراید مینویسم بانو تو را دوست میدارم. چیزی نیست بچه ها. در اینجا یک نمایش تیار کرده ایستادم. چرا با خونی تو مینوشتم عشقم را؟ با خونی افلاس عشقم را افلاس نمیکنم. تو را میکشم کنعان، چیکار کردنم را میدونم. بیا اول به زنها خدمت میرسونم تایلاق. رحمت با کجا میگروزی پسرم ها؟ با خدا اکم ایران روی بانو بیزارم. بخشیدم مورد تو که دادری من شدی.
برای خانم بانو شده اون ابله رولتو کوب کرده؟ چه خواهشی داری از من بخواه؟ چی گپ باشه؟ کاری نکردم، وظیفه هم رو اجرا کردم. آفرین با تو. من خودم میدونستم تو مردانوار رفتار کردی. حلالت با شیر بچه. طبقه کفم کردی اکا. شیر بچه ای من. تالی هم اون رو بینه آدمی را که باید کشم او رو رفیق نزدیکم کردم. خنده های تو شیطان رو من همش رو برای تو کردم. چه زیبا میخندی. اکا کنان آشد شوم میمون. سلام آفرین آفرین. برای تو شده قاتل میشوم چیکار کنم و خدا قسم میخورم که برای تو شده قتل عام میکنم. حالا ببینی مثل سگ وفاداری حلالت باد. خوش شوه اکا جان خوشی. این خر بچه شیر بچه شد.